سلام به روی ماهتون. چطورید؟ خوشگله من خوبید؟ خوشید؟ چه خبرها؟ چی کارا میکنید؟ گفتم براتون یه ولاگ بگیرم عشق کنید. تازه از هم اومدم، بعد موهام خیسه قراره که برم باشگاه. گفتید که داری میری باشگاه برامون ولاگ بگی از لایف استایلت، از لباس جمع کردن. انقدر جلوی آینه نیا، بیام یا نیام نظر بدید. بچه خب عادت کردم، دوست دارم باهاتون جلو آینه صحبت کنم، دوام نکنید. حالا قراره که از این به بعد بیشتر از کارهایی که میکنم براتون ولاگ بگیرم، گوشی رو بذارم یه جا، بعد یعنی که تو دستم باشه براتون اون کاری که انجام میدم ولاگ بگیرم، شما هم ببینید. دوستتون دارم. حالا الان بریم با هم دیگه وسایلامو جمع کنیم. قراره که برم باشگاه و حالا اگه بتونم اونجا هم براتون یه ریز اگه خانم حجاب داشته باشم براتون ولاگ بگیرم. اگه نشدم که حالا یه فرصت بهتر براتون ولاگ میگیرم. حالا بریم وسایلی که میخوام، لباسایی که میخوام بپوشم براتون ویدیوشو بگیرم. برای امروز این لک صورتیه رو بپوشم با این نیمتنه خوشگل صورتی باربی و این کیفم و بریم تو شیکرم یه اسکوپم وی بریزیم چون نمیشه اینو ببریم باشگاه. منم که معلومم از اینجا. یه اسکوپ وی میریزیم. خب شما چه خبر بچه ها؟ خوبید؟ بچه من حسابی دارم تمرین میکنم، قشنگ تغذیه رعایت مکمل و تمرین خفن. میکاپ زیاد که نمی کنم، یه ضد آفتاب میخوام بزنم و کرم آبرسانم. ای وای افتاد. اینم از کرم آبرسان. بچه این کرمم خیلی خوبه. اینم همیشه قبل از آرایشم میزنم، قشنگ پوستم پنبه‌ای و نرم میشه و آرایش خیلی رو صورتم قشنگ میشه. خب الان که نمیخوام میکاپ بکنم زیاد، ولی خب اینو میزنم چون صورتم خیلی قشنگ میکنه. و اینکه پودر فیکس. بریم که آماده شیم سریع بریم. من دوستم میخواد بیاد دنبالم، دیر شده. خب بچه من دیگه آماده شدم، وسایلامو جمع کردم. قراره که یه پای جنگی بزنم، به خاک و خون بکشم باشگاه رو. تو همون باشگاه هم یه قهوه بخورم، یه ذره انرژی بگیرم. امروز یکم فسم بکنم، از قیافم معلومه. نمیدونم یکم بدنم جون نداره چون امروز پنجشنبه است. روز پنجشنبه واقعا بدنم بیحاله چون تو کل هفته وقتی تمرین میکنی دیگه آخر هفته یکم فستی باید استراحت کنی. اما خب من پا میشم میرم باشگاه، غلبه میکنم به این تنبلی و این فست بودن، یه قهوه بخورم قشنگ اوکی میشم. آره خلاصه که شما هم پاشید قشنگ به تمرینتون، به لایف استایلتون، به زندگیتون برسید، انرژی خوبو برای خودتون به وجود بیارید و اینکه لایف استایلتون رو هیچ وقت فراموش نکنید. همیشه با هدف و با اراده قویتون زندگیتون رو بهتر کنید. لیمو دست از سر من بر نمیداره. یاسمین نیست راستی، رفتن شمال، من نرفتم. این سری همش داره جیک جیک میکنه، یعنی یه سر جیک اسیرمون کرده دیگه. بچه من این سری شمال نرفتم با مامانم اینا چون که دارم میرم باشگاه و اگه نمیرفتم باشگاه دوباره به بدن دردش نمیارزید، دوباره یه هفته نباید میرفتم باشگاه دیگه. گفتم اشکال نداره یاسمین این سری به جای من بره. خلاصه نرفتم. کلی هم داره بهشون خوش میگذره، هوا هم که فوق العاده است. شانس من اون سری رفتم هوا آفتابی، اصلا نه بارونی نه مهی نه چیزی، تازه آلودگی هم بود. الان دارم حسابی اشغال میکنم، مه سرما بارون چی میخوان دیگه. حالا مامانم گفتش که
شاید فردا یا امروز برگردیم تهران، چون که یک شنبه انگار رفتن، یک شنبه دوشنبه بود رفتن شمال. بعد دیگه اینجوری دیگه حسابی دارن اشغال میکنن دیگه. خلاصه منم گفتم براتون ولاگ بگیرم، من تنهاییم دارم به لایف استایلم میرسم، باشگاهمو میرم و افسردگی نگرفتم دیگه. این مهمتره، کار و زندگی خودت مهمتره، هدف خودت. دیگه راهی باشگاه شدم، اسنپ گرفتم، مادر گرامی نیست منو ببره دیگه. بچه ها یک قدم را 80 تومن موندم. گفتم آها 5 شنبه است، بخاطر همون گرونه. بریم که اشکال فدای سرم برم که بهتر کنم، اشکال نداره. باشگاه مهمتر از چیزای دیگه است. بزن بریم. خوشگل منه، متاسفانه نمیتونم خیلی ازش بگیرم، در همین حد ببینید تو محصا رو داریم، وزنامو داشتیم هیپ تراس میزدیم. بچه ها غزاله رو مشاهده کنید، حرکت لیفت، دد لیفت با دمبلو داره میزنه با وزنه 10 کیلویی. بابا بچه هم ترکونده. و اینکه سوپر ستش حرکت فراگو زدیم و حرکت لاینز با اسمی. خلاصه که یه حرکت منفجره واسه فرم باسن. این حرکت لاین برای 4 سره و برای پشت پا باستن. وقتی که این اندازه‌شو کمتر کنیم، پا رو کم کنیم، بیشتر روی باستن فشار میاره. اگه فاصله‌شو بیشتر کنیم، فشار بیشتر روی 4 سرمونه که الان داره مهسا میزنه. آفرین. برای باستن و پشت پا. حبیبی آهنگت مهسا حبیبی. آفرین. و در انتها حرکت خارج پا رو داریم با دستا. خیاطه بهش میگن بعضی‌ها، که آخرین حرکتیه که خیلی خفنه واسه پیپی پا و بغل پا. حتما اینو روزای پا و مخصوصا که واسه بازتن باشه داشته باشه. باشگاهمون. به به مهسا جان میشه جونت.
بچه خودش هم داره ویدیو میگیره. من از هر زاویه‌ای من هر زاویه‌ای هم تو ویدیو خودم هم توی غزاله بلد غزاله میشه جونت عزیزم میشه جونت. خب بچه ها ترمینمون تموم شد. من وعده مکمل بعد ترمینم بخورم بگم که خوردم یادم فردا ویدیوشو بگیرم و محضا هم که کمک کن در اینو باکن محضا کمک کنه با یه اسکوپ هم کراتین بخوریم. باریکلا چیزشو پیدا کنم. دوستاش میخواد بیاد براش باخت بزنه گفتش که ما هم بیایم. آره خلاصه بریم ببینیم چطور میشه. واسهتون از اونجا هم کلی ویدیو میگیرم. احسا خسته نباشی. چطوری؟ عالی. پنجشنبه خود را چگونه گذروندید؟ با تمرین لگ دی. بچه ها یه ذره براتون فیلم گرفتم اونا رو هم بتونم براتون میذارم با سانسور. الان بریم خونه دوست مهسا میخواد موهاشو باف بزنه. دوست مهسا به ما هم گفته بیاین براتون اونجا هم ویدیو میگیریم کلی. قراره اونجا اون دوستم اذیت کنیم. مهسا میخواد یه حرکت بزنه. یه حرکت روش بزنیم ببینیم میتونیم اذیتش کنیم. آره مهسا خوراک دست هم ایناست. بزن بریم. خب ما دیگه اومدیم پیش دوست مهسا. هانیه جون. هانیه بچه هانیه موهاشو داری چقدر خوشگله شد. مبارکت باشه عزیزم. مرسی. مهسا چطوری؟ چیکار میکنی؟ هیچی مشغولم. بچه‌ها در حال بافتن منتظرم بافتشون تموم شه. خب بعدش ما هم دیگه بخوریم. بعد برامون با کاری گفتم بگیرم ببینید شما چقدر تمیز بافته. به به خسته نباشه عزیزم. تموم شد اومدیم شام بخوریم با مهسا و دوستش. خیلی موهاش خوشگل شد دیگه. خیلی خسته شدیم. موهاشو خوام بگیرم. خیلی خوشگل شده. مبارکت باشه. جنگ شدی. عالی. گفتم باهاتون خدافظی کنم. مهسا یه دو بده. با دو تا خدافظی. فعلا خدافظ. بچه سابسکرایب یادتون نره، لایک یادتون نره. فعلا بای.